طرز تهیه پروتئین بار و یا اسنک پروتئین در منزل. مواد لازم: جوی پرک شده و یا همون اوتمیل 80 گرم، پودر پروتئین با طعم دلخواهتون 60 گرم، کره بادام زمینی 40 گرم، پودر شیر و یا شیر بادام و یا شیر مایع معمولی 1/4 پیمانه، آب 1/4 پیمانه. در صورت استفاده از شیر مایع از آب استفاده نکنید و اگر کره بادام زمینیتون شیری نیستش از 1 قاشق غذاخوری عسل استفاده کنید. هر بار پروتئینی که درست میکنید حدوداً دارای 100 کالری، 90 کربوهیدرات و 8.5 گرم پروتئین هستش. در یک کاسه بزرگ جوی پرک شده یا اوتمیل رو اضافه کنید. پودر پروتئین با طعم دلخواهتون رو اضافه کنید. من از طعم وانیل استفاده کردم. پودر شیر و یا شیر مایع رو اضافه کنید. کره بادام زمینی رو اضافه کنید و اگر کره بادام زمینیتون شیرین نیست 1 قاشق عسل نیز اضافه بکنید. شروع کنید به مخلوط کردن مواد و در حین مخلوط کردن کم کم آب رو به مواد اضافه کنید تا مواد به صورت خمیر بشن. اگر از شیر مایع استفاده کردید نیاز به اضافه کردن آب در این مرحله نیستش. همچنین دقت کنید آب رو کم کم اضافه کنید تا موادتون زیادی شل نشه. بعد از مخلوط کردن مواد روی یک سینی رو آلومینیوم فویل بکشید و یا میتونید از کاغذ شیرینی پزی هم استفاده کنید. آلومینیوم فویلتون رو مقداری چرب بکنید. سپس مواد پروتئین بار رو داخل سینی بریزید. دستتون رو مقداری کر کنید و با استفاده از دستتون مواد رو به صورت یک 4 گوشه یک دست در بیارید. با استفاده از چاقو گوشه های 4 گوش رو صاف بکنید. سپس سینی رو برای مدت 30 دقیقه به فریزر منتقل بکنید. بعد از 30 دقیقه سینی رو در بیارید و با استفاده از یک چاقو مواد رو به 8 قسمت مساوی تقسیم بکنید. دوباره سینی رو به فریزر برگردونید تا کاملا مواد سفت بشن. بعد از 1 ساعت میبینید که پروتئین بارهای ما کاملا سفت شدن و آماده هستن. چیزی که باید بدونید این هستش که این پروتئین بارها رو همیشه در فریزر نگهداری کنید قبل از مصرف، چون اگر زیادی در دمای اتاق بمونن آب میشن و از فریزر درآورده و سریع مصرف بکنید.